اگر تاریخ فقط یک بار اشتباه نمی‌کرد، دنیای ما الان شکل کاملا متفاوتی داشت. من میخوام یه واقعیت پنهان رو نشونتون بدم. دنیایی که نباید نابود میشد. گاهی یه تصمیم سرنوشت یک ملت رو میسازه و گاهی یه اشتباه زنجیره‌ای از سقوط رو آغاز میکنه. در سال 525 پیش از میلاد، شاه کمبوجیه فرزند کوروش کبیر فرمان داد به مصر سرزمین فراعنه لشکر ببرید. ولی فقط اگر او هرگز این دستور رو نمیداد، چی میشد؟ کمبوجیه در پی فتح تمدن کهن مصر پایتخت رو ترک کرد و عازم صحرای بزرگ شد. اما در نبود او، یک کاهن زرتشتی به نام یامات خودش رو شاه جا زد. کمبوجیه در راه بازگشت مرد و آشور ایران فرا گرفت. اما اگر کمبوجیه هرگز به مصر لشکر نمی‌کشید، اگه در پارسه یا شوش میموند و امپراتوری رو از درون اداره می‌کرد، دنیایی که میشناختیم دیگه وجود نداشت. اولین اتفاقی که هرگز نمی‌افتاد این بود که گیومات ظهور نمی‌کرد. در تاریخ واقعی وقتی کمبوجیه در مصر بود، یک کاهن زرتشتی به نام گیومات خودش رو جای بردیا جا زد. اما اگر کمبوجیه در پایتخت مونده بود چی میشد؟ گیومات اصلاً جرئت نمی‌کرد خودش رو پادشاه اعلام کنه، چون قدرت و حضور یک شاه واقعی هر توطئه‌ای رو خنثی می‌کرد. در واقعیت داریوش یه افسر ارتش از خاندان هخامنشی بود. اون با ادعای دروغین گیومات مبارزه کرد و پادشاه شد. اما در تاریخ موازی اگر گیومات ظهور نمی‌کرد، داریوش هم هیچگاه به قدرت نمی‌رسید. اون در بهترین حالت یک فرمانده نظامی باقی بود. نتیجه مستقیم این اتفاق این بود که تخت جمشید یا قصر سلطنتی پارسه هرگز ساخته نمی‌شد، چون ساخت اون مستقیما به دستور امپراتور کبیر داریوش انجام شد. شاید امروز هیچ ستونی از پارسه به آسمون نمی‌رفت و در کتاب‌های جهان تصویری از ایران باستان نبود جز سایه‌ای محو از کوروش. راه شاهی که ستون اصلی حمل و نقل ایران شد ساخته نمی‌شد یا خیلی دیرتر ساخته می‌شد. سکه داریوشی ابداع نمی‌شد و نظم مالیاتی منسجم هخامنشی پدید نمی‌آمد. نقوش بیستون که یکی از منابع اصلی تاریخ‌نگاری ایران باستانه وجود نداشت. داریوش شاه پس از رسیدن به قدرت با شورش‌های گسترده در خراسان، بلخ، باختر و هند روبرو شد. اما اگر کمبوجیه و بردیا با ثبات در قدرت می‌موندن، میتونستن به جای لشکرکشی به غرب تمرکزشون رو بر تثبیت شهر بذارن. نتیجه مستقیم این اتفاق این بود که ساتراپی‌های شرقی وفادارتر می‌شدن. ارتباط فرهنگی ایران با هند و آسیای مرکزی عمیق‌تر می‌شد و حتی شاید دین زرتشتی یا نسخه اصلاح شده از اون به هند نفوذ می‌کرد. در دنیای واقعی مردم مصر نسبت به سلطه ایرانیان نفرت داشتند. شورش‌ها زیاد بود. اما اگر هرگز جنگی رخ نمیداد چه اتفاقی می‌افتاد؟ روابط بین ایران و مصر از طریق ازدواج‌های سیاسی یا معاهدات تجاری عمیق‌تر می‌شد. تمدن ایرانی و مصری با هم به تبادل معماری، دین و فرهنگ می‌پرداختند و حتی ممکن بود دو امپراتوری با هم ادغام بشن. یکی از مهمترین اتفاقهایی که می‌افتاد این بود که در زمان داریوش و خشایارشا ایران درگیر جنگ با یونان شد. اما شکست‌هایی مثل مارتنیا سالامیس باعث شدن هیبت ایران بشکنه. اما اگر کمبوجیه به مصر نرفته بود و در نتیجه از دنیا نرفته بود، داریوش و خشایارشا ممکن بود اصلا شاه نشن و اگر شاه نشده بودن، در نتیجه هیچ جنگی با یونان هم در نمی‌گرفت. اگه ایران و مصر متحد بودن، شاید امروز زبان‌های سامی و آریایی ریشه یک زبان جهانی بودند و شاید دانشگاه‌های بزرگ باستان نه در اسکندریه بلکه در شوش و تبس شکل می‌گرفتند. شاید جنگ ماراتون هرگز اتفاق نمی‌افتاد یا شاید سپاه خشایارشا در حمله به یونان از حمایت دریایی مصر برخوردار و ایران میتونست یونان رو فتح کنه. اگر ایران یونان رو فتح می‌کرد، افلاطون، سقراط، ارسطو شاید هرگز شناخته نمی‌شدند. خط، فلسفه و سیاست یونانی گسترش نمی‌یافت. به جای اون اخلاق زرتشتی، معماری هخامنشی، زبان آرامی یا فارسی باستان به عنوان پایه‌های تمدن جهانی
شناخته می‌شدند. در واقعیت ایرانیان پس از فتح مصر تلاش‌هایی برای تحمیل زبان، دین و سبک معماری خودشون انجام دادند. این باعث نفرت عمومی مردم مصر از پارس‌ها شد و باعث شورش‌های پی در پی شد. اگر مصر هرگز فتح نمی‌شد، تمدن مصر باستان شاید تا چند قرن دیگه به حیات خودش ادامه می‌داد، بدون اینکه در دل امپراتوری هخامنشی حل بشه. معابد مصری تخریب نمی‌شدند. شاید اهرام، هامون رع و خط هیروگلیف زودتر به دست فراموشی نمی‌رفتند. کمبوجیه متهم بود که کاهنان، روحانیون، پزشکان و اشراف مصر رو قتل عام کرد. اگر این لشکرکشی نبود، این نخبگان زنده می‌موندند و ممکن بود نوعی اتحاد علمی و فرهنگی بین ایران و مصر شکل بگیره. تصور کن اگر تقویم پیشرفته مصری و ریاضیات بابلی با مدیریت ایرانی‌ها تلفیق می‌شد. در تاریخ واقعی کمبوجیه را پادشاهی عصبی، خشن و ناپایدار تصویر کردند که در غربت دچار فروپاشی ذهنی شد و در مسیر بازگشت از دنیا رفت. اگر او در پارس میموند، احتمال داشت بیشتر از تجربه‌اش بیاموزه، شخصیتش متعادل‌تر بشه و شاید با ازدواجی هوشمندانه مثلا با شاهدخت لیدی بابل یا ماد سلسله را تثبیت می‌کرد. یکی از اتفاقات دیگه‌ای که می‌افتاد تحول در جانشینی بود. کمبوجیه برادر کوچکتر و نازنین به نام بردیا داشت که دو روایت برای این وجود دارد. یکی از این روایات بر اساس گفته‌های داریوش بزرگ اینه که کمبوجیه مدت قبل از اینکه لشکر کشی کنه به مصر، بردیا را در خفا می‌کشد چون می‌ترسیده اون علیه حکومتش قیام کنه. پس از مرگ کمبوجیه در راه بازگشت از مصر، مردی به نام گیومات که یک مغ یا روحانی زرتشتی بوده خودش رو به جای بردیا جا میزنه و تاجگذاری میکنه. داریوش میگه مردم نمیدونستن که بردیا کشته شده، پس به اون احترام گذاشتن. بعد داریوش و 6 از اشراف دیگه شورشی ترتیب میدن و این بردیای دروغین رو میکشن. اگر بردیا زنده میموند و جانشین کمبوجیه میشد، شاید دوران بعدی هخامنشی دورانی آرومتر، اصلاحگرتر و فرهنگی‌تر میشد. برخی مورخان از جمله هرودوت روایت داریوش رو مشکوک می‌دونه و معتقده بردیای واقعی در زمان تاجگذاری زنده بود و خودش با حمایت نوجوایان مردم به قدرت رسید. کمبوجیه به دلیل رفتار ستمگرانه‌ای که توی مصر داشت از محبوبیت افتاده بود و بردیا محبوب مردم بود. اما بعد از مرگ کمبوجیه، داریوش برای رسیدن به قدرت بردیای واقعی رو می‌کشه و وانمود می‌کنه که اون یک دروغین بوده. طبق کتیبه بیستون، داریوش و 6 نفر از یارانش به کاخ بردیا در دژی به نام سیکنته حمله می‌کنند و در نبردی سریع اون رو می‌کشند. داریوش خودش رو شاه جدید معرفی می‌کنه. بردیا توی خیلی از منابع پادشاهی آروم، مردمی و باهوش معرفی شده. پس اگه به قدرت می‌رسید ممکن بود مالیات‌ها رو کاهش بده، ستمدیدگان در مناطق دورتر رضایت بیشتری از حکومت پیدا کنند و سنتی جدید از شاهان عادل و آروم شکل بگیرد، نه توسعه طلب و جنگجو. یکی دیگه از تفاوت‌هایی که ممکن بود ایجاد بشه این بود که داریوش، خشایارشا و اردشیر پروژه‌های عظیم مثل تخت جمشید، کاخ شوش، کانال سوئز باستانی و دیوارهای عظیم دفاعی رو اجرا کردند. اگر کمبوجیه و بردیا مسیر متفاوتی می‌رفتن، شاید منابع به جای هزینه توی معماری صرف آموزش، بازرگانی یا ارتقاء زندگی مردم عادی می‌شد. شاید مرکز تمدن بیشتر به شرق ایران، هند یا بلخ متمایل می‌شد تا به شوش و پارسه. بدون جنگ توی غرب، ایران زودتر به شرق و جنوب توجه می‌کرد. در نتیجه امکان داشت هند زودتر در دل امپراتوری حل بشه. آموزهای هندو و بودایی وارد ساختار فکری پارسی‌ها می‌شدند یا حتی یک امپراتوری تلفیقی ایرانی هندی زاده می‌شد. لشکرکشی به مصر باعث شد کمبوجیه با کاهنان زرتشتی و بعداً مصری درگیر بشه و حتی کاهنان رو به بی‌اعتباری متهم کنه. اما در دنیای موازی رابطه شاه و دین صمیمی‌تر می‌بود. شاید قدرت کاهنان بیشتر تثبیت می‌شد یا حتی کاهنان در سیاست‌گذاری و دیپلماسی نقش مهمتری می‌گرفتند. اما اگه کمبوجیه هرگز به مصر نرفته بود، یکی از مهمترین اتفاقاتی که می‌افتاد این بود که شخصیت‌های بزرگ و مهم تاریخ اصلاً به وجود نمی‌آمدند. فکرشو بکن، اگه داریوش شاه نمی‌شد، خشایارشا هم به سلطنت نمی‌رسید. اگه خشایارشا شاه نمی‌شد، نبرد ترموپیل، نبرد سالامیس و حمله به آتن هم هرگز رخ نمی‌داد. اما یه سوال، اگه داریوش هیچگاه شاه نمی‌شد،
آیا اصلا مفهومی به نام ایران باقی میموند؟ و اگر حمله ای نبود، شور ناسیونالیستی یونانیان شکل نمی‌گرفت و اگر یونان متحد نمی‌شد، اسکندر هم هرگز ظهور نمی‌کرد و شاید امروز اسکندر فقط یه شاهزاده گمنام بود که در سایه فرمانروایی شهر فراموش شده بود و شاید در مدارس اروپا به جای اینکه اسکندر رو یه اسطوره بدونن، از سرداری پارسی میگفتن که هیچگاه شکست نخورده. و وقتی اسکندر هم ظهور نمی‌کرد، پادشاهی بزرگ هخامنشیان سقوط نمی‌کرد. در نتیجه دنیای غرب بعدی مثل روم، مسیحیت، رنسانس ممکن بود اصلا شکل نگیره. دنیا شاید هنوز هم تحت تاثیر شرق بود. دنیایی با پایتخت‌هایی مثل بلخ، شوش، ممفیس یا پارسه و تاریخ جهان تغییر می‌کرد. اگه کمبودجیه به مصر نرفته بود، شاید ما امروز توی دنیای دیگه‌ای زندگی می‌کردیم. شاید به جای واژه‌های یونانی و لاتین، واژه‌های اوستایی و فارسی باستان می‌نوشتیم. شاید دموکراسی نه از آتن، بلکه از بلخ اومده بود. در تاریخ واقعی یک فرمان امپراتوری رو لرزوند. اما در تاریخ موازی همان فرمان هرگز داده نشد. و تاریخ چهره‌ای دیگر داشت. اگر کمبودجیه به مصر لشکر نمی‌کشید، شاید هنوز هم پرچم هخامنشیان بر فراز جهان می‌درخشید و تخت جمشید هرگز نمی‌سوخت. به نظر شما اگر کمبودجیه توی پارس میموند، چه اتفاقات مهم دیگه ممکن بود رخ بده؟ توی کامنت ها بنویسید و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره.